گذشت پادشاهی از گذرگهی، فریاد شوق بر سر هر کوی و بام برخاست. پرسید زان میانه یکی کودک یتیم که این تابناک چیست که بر تاج پادشاست. آن یک جواب داد چه دانیم ما که چیست، پیداست آنقدر که متاعی گران بهاست. نزدیک رفت پیرزنی گوش پشت و گفت این اشک دیده من و خون دل شماست. ما را به رخت و چوب شبانی فریفته است، این گرگ سال هاست که با گل آشناست. آن پارسا که ده خورد و ملک رهزن است، آن پادشا که مال رعیت خورد گداست. از کجاست پروین به کج روان، سخن از راستی چه سود. کو آنچنان کسی که نرنجد ز حرف راست.